خانه‌ام آتش گرفته است، آتشی جانسوز. هر طرف می سوزد این آتش، پرده ها و فرش ها را تارشان با پود. من به هر سو می دوم گریان در لهیب آتش پردود، وز میان خنده هایم تلخ و خروش گریه ام ناشاد. از درون خسته سوزان می کنم فریاد، ای فریاد. خانه‌ام آتش گرفته است، آتشی بی رحم. همچنان می سوزد این آتش نقش هایی را که من بستم به خون دل بر سر و چشم در و دیوار در شب رسوای بی ساحل. وای بر من، وای بر من، سوزد و سوزد غنچه هایی را که پروردم به دشواری در دهان گود گلدان ها. روزهای سخت بیماری از فراز بام هاشان شاد، دشمنانم موذیانه خنده های فتحشان بر لب. بر من آتش به جان ناظر در پناه این مشبک شب. من به هر سو می دوم گریان از این بیداد، می کنم فریاد، ای فریاد. وای بر من، همچنان می سوزد این آتش. آنچه دارم یادگار و دفتر و دیوان، وانچه دارد منظر و ایوان. من به دستان پر از تاول این طرف را می کنم خاموش، وز لهیب آن روم از هوش. زان دگر سو شعله برخیزد به گردش دود، تا سحرگاهان که می داند که بود من شود نابود. خفتند این مهربان همسایگانم شاد در بستر، صبح از من مانده بر جا مشت خاکستر. وای آیا هیچ سر بر می کنند از خواب مهربان همسایگانم از پی امداد؟ سوزدم این آتش بیدادگر بنیاد، می کنم فریاد، ای فریاد.